سلام به چشمانداز سه‌شنبه 2 مرداد 1397 برابر با 24 ژوئیه 2018 میلادی خوش آمدید. من علی خردپیر هستم و میزبانی این برنامه زنده را بر عهده دارم. خوش آمد میگم به عبدالله مهتدی، دبیر کل حزب کومله کردستان ایران که اینجا در استدیوی ایران اینترنشنال حضور دارند، و همینطور حسن شرفی، جانشین دبیر کل حزب دموکرات کردستان ایران که از طریق ارتباط ماهواره ای از استدیوی پاریس با ما هستند. گفتگو رو با شما آقای مهتدی آغاز میکنیم. اتفاقی که در مریوان افتاد در واقع حادثه کمی نیست. 11 نفر از نیروهای در واقع نظامی ایران کشته شدند. آیا کومله این اتفاق رو در واقع محکوم کرد و میکنه؟ این اتفاق ارتباطی به ما نداره و خود این حزب بایستی بتونه پاسخ خوب باشه براش. اما حزب کومله صرفا در مورد مسائلی حرف میزنه که مسئولیت در اون داره یا نه؟ ما بیانیه ها رو که نگاه میکنیم در واقع یک نگاهی داره به اتفاقات درون کشور. من اینجا خدمتون هستم برای اینکه در مورد تا اونجا که به کردستان مربوط میشه در مورد مسائل عمومی ایران هم خدمتتون میتونم باشم، ولی راجع به کردستان، جنبشش، خواستهاش، مردمش و سیاستهای حزب کومله کردستان ایران من میتونم در خدمتتون باشم. یعنی شما فکر میکنید که اساساً صحبت کردن در خصوص اتفاق مریوان به چه دلیلی شما مایل نیستید که در مورد صحبت کنید؟ خود کسی که این کار کرده باید توضیح بده، این مسئولیتش با ما نیست، باید خودشون توضیح بدن. بسیار عالی. آقای شرفی، حزب دموکرات کردستان ایران چگونه به این اتفاق نگاه میکنه؟ آیا شما محکوم کردید و محکوم میکنید این در واقع حمله رو؟ همونطور که آقای مهتدی اشاره فرمودن، این مسئله مربوط به یک نیروی خاصی هست که بیشتر باید اون در این رابطه توضیح بده و روشنگری بکنه. علاوه بر این من میخوام بگم که اونطور که فرمودید که کشته شدن 11 نفر از نیروهای جمهوری اسلامی مسئله کمی نیست، من میخوام بگم پس 10 برابر و 100 برابر بیشتر از این رو که نیروهای جمهوری اسلامی از فرزندان کرد در کردستان ایران به قتل میرسانه، به شهادت میرسانه، اونها مسئله کمی است. ما سیاست حزب دموکرات کردستان ایران رو میتونیم تبیین کنیم، بله، ولی ما در این مورد اظهار نظر نکردیم و اظهار نظرم نمی کنیم. بهتره که خود اون سازمان در این مورد توجیهاتی اگه داره میتونه بیان بکنه. بسیار خوب. من اینجا توضیح بدم که در مورد یک واقعه وقتی که ما صحبت میکنیم دلیل نداره که در واقع اینو تعمیمش بدیم به مسائل دیگر. این اتفاقی که افتاده در ایران در واقع در نخستین ساعت شنبه موضوعی هستش که من میخوام به عنوان یک مسئله در کردستان با شما در میون بگذارم، به عنوان دو فعال سیاسی در واقع قدیمی. آقای مهتدی، دلیل این فاصله گرفتن چی هست از مسئله‌ای که مرتبط هست با پژاک؟ این خط‌کشی بر چه مبناییه؟ ببینید، من اینجا نیومدم که در مورد سیاست‌های سازمان دیگری که همونطور که آقای شرفی گفتند، نه مشخصا من در مورد سیاست سازمان شما میگم در قبال چنین رویدادی و در برابر برای مثال پژاک، دلیل اتخاذ این سکوت چیه؟ سکوتی نیست، ما توضیحات خودمون رو دادیم. حزب کومله کردستان ایران و همچنین حزب دموکرات کردستان ایران دارای سابقه تاریخی طولانی هستند، با جنبش کردستان تداعی میشند، از جمله با مقاومت مسلحانش در مقابل تجاوزها و تعرضات جمهوری اسلامی، و نه فکر نمی کنم آقای شرفی هم، ولی مطمئنم ایشون هم همینطور فکر می کنن، ما هیچ گریزی یا قصد تبرئه جویی از اون چه که کردیم در کردستان که به نظر خود ما جز یک مقاومت مشروع چیز دیگه ای نبوده نداریم و با افتخار یاد می کنیم ازش. اما سیاست در مورد سیاست‌های خودمون هم ما و حزب دموکرات
با وجود بعضی اختلاف نظرها ولی سیاست‌های چندان متفاوتی نداریم و در خیلی از زمینه‌ها با هم همکاری می‌کنیم. این یه بحثی است مربوط به جنبش کردستان، ولی سازمان دیگری با اجندای دیگری با هدف‌های دیگری هر کاری می‌کنه، خودش با توضیح بده و توجیه بکنه برای مردم. بسیار خوب. آقای شرفی، چرا به یک بار ما در واقع با چنین گروهی روبرو شدیم؟ آیا خلأی در واقع فضای سیاسی کردستان ایران وجود داشت که حالا پژاک بخواد بیاد و در واقع با روش مسلحانه عمل کنه در زمانی که شما دو حزب، تا جایی که من میدونم فعلا سیاستتون این نیست، دست به اسلحه نمیبرید، و در واقع این گروه بتونه نیرو جذب کنه از داخل ایران؟ ما به عنوان حزب دموکرات کردستان ایران و فکر میکنم دوستان کومله هم هیچ خلأی در امر مبارزاتی مردم کردستان علیه جمهوری اسلامی نمیبینیم. ولی خب وقتی فضای یا نظر احزاب کرد از جمله حزب دموکرات کردستان و کومله اینه که احزاب میتونن باشن، تعدد احزاب باشه، شاید خیلی ها به حق، به درست، به نادرست، با سیاستی نزدیک به این احزاب یا دور از این احزاب به وجود بیان. بنابراین خلأی نیست، چون از همون روزی که جمهوری اسلامی روی کار آمد سیاست ما، مواضع ما نسبت به این رژیم روشن بود. اگر یادتون باشه، چه فکر میکنم هم هست، ما در رفراندومی که زمینه ساز روی کار آمدن جمهوری اسلامی بود شرکت نکردیم، به دلیل اینکه میدونستیم این رفراندوم اولا دموکراتیک نیست، بین دو انتخاب بد و بدتره، دوم اینکه میدونستیم رژیمی ایدئولوژیک، اونم از نوع واپسگراش، نمیتونه تحقق خواستهای ما رو داشته باشه، یعنی توان اینو داشته باشه چه دموکراسیه، چه حقوق ملیت‌های ایرانه، چه عدالت اجتماعی، احترام به حقوق بشر، مساوات بین زن و مرد در جامعه و در خانواده است. بنابراین این مبارزه در اشکال مختلفش، همونطور که آقای مهتدی اشاره فرمودند، وجود داشته و هنوز هم وجود دارد و اکنون هم حزب دموکرات کردستان ایران این مبارزه رو تحت عنوان راسان از دو سه سال پیش جدیتر و وسیعتر در کردستان ادامه میده. حال اگر علی‌رغم اینکه خلأی وجود نداره، نیروی دیگری هم به وجود بیاد یا به وجود اومده و سیاست دیگری رو در پیش میگیره یا سیاست خودش رو، شیوه مبارزه خودش رو خودش تعیین میکنه، این نمیتونه زیاد ما درباره‌اش اظهار نظری بکنیم، خودشون باید جوابگو باشن. جناب آقای شرفی، بحث فعالیت مسلحانه حزب دموکرات کردستان ایران، چه شد که به این نتیجه رسید که در واقع فعالیت مسلحانه رو کنار بگذاره؟ آیا این یک استراتژی است؟ آیا برای بلند مدت در نظر گرفته شده یا نه؟ این به صورت تاکتیکی است و احتمال داره شما مجدداً به پیشمرگهاتون بگید که دست به اصلاح ببرن؟ عرض کنم مبارزه مسلحانه، اگر نگیم دفاع مسلحانه بگیم درستره، چون به دلیل اینکه تمام تلاش ما در امر مبارزه در اشکال مختلف مسالمت‌آمیزش در کردستان ایران است، ولی اغلب اوقات، شاید هم بگم همیشه، نیروهای حزب دموکرات کردستان ایران و مبارزین فعالین حزب دموکرات در داخل، از سوی نیروهای سرکوبگر جمهوری اسلامی چه در شهرها چه در روستاها مورد تعقیب و آزار قرار میگیرن، دستگیر میشن، شکنجه میشن و چه بسا اعدام میشن. آقای شرفی، این شرایط، این گزارش های وجود داره جناب آقای شرفی،
عذر میخوام حرفتون رو قطع میکنم، یک در واقع تأخیر 4 ثانیه‌ای وجود داره بین ارتباطی که با هم داریم، اما گزارش هایی وجود داره از اینکه نیروهایی از احزابی مثل دموکرات کردستان ایران یا کموله در روستاها و گاهی در شهرها دیده میشن برای فعالیت تبلیغی. آیا مسئولی که این افراد رو اعزام میکنه نمیدونه که در واقع مجازات این کار در نظام جمهوری اسلامی میتونه بسیار سنگین باشه و بالاتر از اون وقتی که با سلاح از مرز عبور داده میشن این افراد میگذرن، این مسئولیتش با چه کسی هست؟ آیا این اسمش دفاعه؟ مسئولیت این مسئله رو اگر شما به این شکل عنوان بکنید، من به صورت دیگری، اصلا مسئله عبور از مرز با اسلحه از طریق پیشمرگا یا خود پیشمرگا نیست. مردم کردستان ایران خودشون در جریان این مبارزات مسالمت‌آمیزی که انجام دادن و انجام میدن متوجه شدن که بیشتر دستگیر میشن، اعدام میشن، بنابراین خودشون اینها در اونجا حضور دارن و در اونجا از خودشون دفاع میکنن. بنابراین این وظیفه پیشمرگها هست در داخل کردستان ایران از فعالینی که به شکل مسالمت‌آمیز و از طریق انجی‌او ها مبارزه میکنن، فعالیت میکنن، دفاع بکنن. مسئله عبور از مرز و تردد از مرز و رفتن و برگشتن اینها در کار نیست. بسیار خوب، ممنونم آقای شرفی. مسائلی هست که در واقع ممنونم آقای شرفی، عذر میخوام، فرصتمون رو به پایانه، میخوایم پاسخ آقای مهتدی رو هم داشته باشیم. آیا شما هم مثل آقای شرفی در واقع تکذیب میکنید اینکه نیروهای مسلح حزب کموله از مرز عبور میکنند و وارد روستاها میشن؟ ببینید، اجازه بدید من اینو بگم که خود نیروی پیشمرگ، این پدیده یه پدیده تاریخی است، این ابداع و اختراع هیچ حزبی نیست. این اما مسئولیت حزب هست. امروز مسئولی در واقع نیروهای خودش رو میگه که از مرز عبور کنید، برید در داخل روستاهای نزدیک مرز و فعالیت تبلیغی بکنید. من سوالم مشخصا در مورد امروز هست. من اینو بهتون میگم که ما نیروی پیشمرگ داریم در کردستان عراق، پایگاه‌هایی دارن در مرزها و غیر مرزها و اهمیت اجتماعی و سیاسی این پدیده خیلی بزرگتر از ایناست که صرفاً با این یا اون تیم بشه توضیح داد، ولی استفاده از اونها برای عملیات این موضوع دیگریه. شما استفاده میکنید یا نه؟ من جوابمو نگرفتم. شما نیرو میفرستید داخل ایران یا نه؟ این بستگی داره به واکنش. ببینید، توجه بکنید آقای معتدی، اجازه بدید من فرصتمون کوتاه. در طی 2 سال گذشته کموله نیرو به داخل مرز، نیروی مسلح اعزام کرده یا نه؟ لزومی نداره، اونجا نیرو هستن به اندازه کافی. شما اعزام نکردید؟ من فقط نمیتونم به شما اطلاعاتی در این مورد بدم، فقط اینو میتونم بگم که ما نیروی پیشمرگ رو حفظ کردیم، ولی ما در اساس حزب جنبش‌های اجتماعی و مدنی هستیم، خودمون رو پیش قدم و پیش رو در این زمینه میدونیم و فکر میکنیم باید شانسی به این نوع مبارزات داد که امروز در تمام ایران در حال اوجگیری و اعتلاست، ولی داشتن نیروی پیشمرگ از خیلی اعدام ها، از خیلی سرکوب ها جلوگیری کرده در کردستان. بسیار. به توازن بین مردم و حاکمیت در کردستان به نفع مردم کمک کرده. بنابراین ما این شکل رو از دست نمیدیم. مسئله فقط موقع مقتضی استفاده از بسیار خوب.